درسایی که از H شروع میشه صدای H هسته. ه ه مثلا هن ه ا ن هن هن یعنی مرغ. هت ه ا ت ه ا ت هت. hermit crab hermit crab hermit crab خانه خرچنگ. هالی هالی ها او ها ل ل ی هالی. hand hand دو دانه دست است خاطر hands یک اسم باید بگیرم. hair hair یعنی موی. hair horn horn یعنی طلا. horn head dress head dress head یعنی سر. dress یعنی لباس پیران سر. heels heels یعنی تپه. hood